سلام به شما هموطنهای خوب و عزیز خودم. آقا بالاخره این قطعنامه شورای امنیت تیار شد و یه لرزه دیگه به پس لرزه های دوره پسا مذاکرات اضافه کرد. ورق پاره های باند شیخفری دم گرفتن که آخ جو آب حیات دوغکی در رگمان روانه شد. پس از 6 قطعنامه تحریم ایران، امروز شورای امنیت با صدور مصوبه‌ای توافق هسته‌ای را تایید کرده و به فصل تهدید ایران پایان می‌دهد. رئیس دوره‌ای شورای امنیت خبر داد بررسی لغو تحریم‌ها علیه ایران در نشست امروز شورای امنیت. شیخفری و باندش دنبال و دینبال را انداختن که بله ورق برگشته و اقبال به نظام پتال ولایت رو کرده. اما از اون طرف نوچهای علی گدا زانوی غم به بغل گرفتن و مینالن که اقبال کجا بود؟ آب حیات چیه؟ این جام زهره که میخوان با یه حب قند بریزن تو حلقوممون. در پاراگراف 11 اجرایی آمده است در صورتی که هر یک از اعضای برجام گزارشی مبنی بر یک عدم پایبندی قابل توجه ارائه کند، شورای امنیت پیشنویس یک قطعنامه جدید برای تصمیم درباره بازگشت یا عدم بازگشت تحریم ها را ظرف 30 روز به رأی می‌گذارد. پس تکلیف تحریم ها روشن شد. یعنی الان دستدار رو ماشه است. به محض اینکه علی گدا دست از پا خطا کنه و سرشو بچرخونه دوباره تناب قفل میشه دور گردنش و تمام. تازه اینکه چیزی نیست، فاجعه بارترین بخشش مونده. اما فاجعه بارترین بخشای این قطعنامه هنوز باقی مانده است. برجام قرار بود مشکل هسته‌ای ایران را حل کند، نه اینکه آن مشکل را مبهم بگذارد و مشکلی بزرگتر برای برنامه موشکی ایران که رکن توان دفاعی ماست به وجود بیاورد. میگه آقا هسته‌ای طلبتون، اصلا هسته‌ای نخواستی. موشکامونو چرا باید دادی؟ امامه عظما رو چرا گرو گذاشتید؟ اینجا همون جاییه که آب حیات از دماغ عظما میزنه بیرون. بیایید چند نمونه دیگه از همین دزدگیری‌های عظما رو از زبون کارشناسای دلواپس نظام بشنویم تا ابعاد قطعنامه‌ای که این همه حلوا حلواش میکردن روشن بشه. شما ببینید سازوکاری در اینجا آمریکایی‌ها پیش بینی کردن که حق وتوی آمریکا و چین لغو شده و آقای اوباما میاد رسما میگه چین و روسیه ما حق وتوی همه رو حذف کردن. عملاً چین و روسیه هم میگه که بله ما چین و روسیه حق وتو نخواهند داشت. به یه چین و روسیه واسه آخوندا مونده بودن که هر از گاهی یه چتر نجاتی چیزی واسه شون میفرستادن. حالا با این قطعنامه اون امیدم ناامید شد. حالا نه تنها دستاویزی واسه علی گدا باقی نمونده بلکه دستشم رفته زیر ساتور. مقصود من این هستش که ما با کشور و کشورهایی، حالا آمریکا هم فقط نیست، پس فردا ما با چین مشکل پیدا کنیم توی مباحث اقتصادی. این دست ایران زیر ساتور این 5 کشور خواهد بود حداقل برای 10 سال. حالا ممکنه یکی بگه بابا چین و روسیه جهنم، اصلا نخواستی. مهم لبنان و سوریه و عراقه که راه ترانزیتشون بازه و از همونجا بمب میفرستن و نشئجات عظما رو وارد میکنن. آنچه که شما در پیشنویس شورای امنیت میبینید در ماده 11 و 12 بخشیش اصلا اینجا نیامده. این کوهی هستش از یخ که نصفش توی برجامه. فردا اگر این تصویب بشه کافیه که یک محموله تسلیحات سبکی با مثلا آرم ایرانی در لبنان جای دیگه پیدا بشه. خب مطمئنا این انگیزه کافی است برای اتهام زنی به ایران که ایران اومده این قطعنامه رو نقض کرده. هیچی دیگه، یه دفعه بگید علی گدا سرشو بذاره و بمیره دیگه. قرار بود جام زهر رو با یه حب قند به خورد آخوندا بدن، اما حب قندش هم تلخک از آب در اومد. اینجاست که شریعت نداری حیرون و سرگردون خودشو میندازه وسط و تو یه جمله درد علی گدا رو بالا میاره. کلاهی که در ژنو برداشتند در وین گذاشتند. سند وین
با تصویب قطعنامه شورای امنیت قطعی و الزام آور می شود. اگر مجلس یا شورای عالی امنیت بعد از بررسی متن توافق وین به این نتیجه برسند که بخش‌هایی از آن با منافع ملی کشورمان در تعارض است، نتیجه این بررسی با عرض پوزش فقط برای ثبت در تاریخ ارزش دارد. خب رفقا، از رو همین چند نمونه‌ای که خود آخوندا درس دادن میشه تا ته خط خوند. علت بغبغ دلواپسان نظام هم همینه. اگه میبینید کوسه و جماعتش غیر و غمزه میان و فیگور جشن و این حرفا میگیرن، علتش اینه که فعلا داغن. بوی دلار و خواب و خیال اکبر شاهی مستشون کرده. 2 روز که بگذره زهر میره تو مغز استخونشون و رعشه های اعتدالی شروع میشه. زهر همینه، آش و لاش میکنه، درب و داغون میکنه، پودرم میکنه.